سلام بروبچ مارشالی، به چنل خودتون خوش اومدید. امروز در خدمت شما هستیم با پارت اول بازی آلن ویک 2. بچه ها بازی اوتلاست و سانز آف د فارست رو تموم کردیم. مرسی از همتون که حمایتمون کردیم و قرار بازی آلن ویک 2 رو که یکی از بهترین بازی های سال 2023 هست رو شروع کنیم. بچه ها بدون حرف اضافی بریم سراغ بازی. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. یکی از شخصیت مهم بازیه. شخصیت اصلی بازیه. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. صدا گذاریش بچه عالیه. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. میگه زنده زنده ما رو میخوره. این داستان خودش یا شیطانه، مانستر. And monsters wear many faces. و میگه شیطان چهره‌های مختلفی به خودش میگیره. این شخصیت اصلی بازیه. بچه یه نکته مهم رو بهتون بگم، قسمت شورت این شخصیت ما برای اینکه یوتیوب به ما گیر نده گزینه نودی سنسور رو فعال کردیم، چون حالت عادی داخل این بازی به صورت دیفالت این شخصیت لخته. نودی سنسور گذاشتیم که پاش شورت بیاد که یوتیوب به ما گیر نده و ویدیومون رو دیمانیتایز نکنه. بچه گرافیک رو تا خرتناق بردیم بالا. بچه ها محیط بازیش کلا دارکه. شما اگه می‌خواید با یعنی ویدیو رو ببینید حتما باید نور گوشیتون رو یه مقدار بیشتر کنید. ما که برایتنس دستمون و گاما هنوز همونه. با اینجا یه لایتر هست که داره مثل سگ نور. خب یعنی نور بیشتر کنید به نظره. میتونید صدای منو بشنوین؟ حواسشون به اون نیست. آقا من اینجام. الو. دارم میرن. ای بابا. رفتن آزادی رفتن. اونور که اومدیم بریم این سمتی. حالا همین راهی که اینا بودن شاید بتونم اینا رو پیدا کنم. چرا مگه چه دعوایی کنیم؟ هر کی از اینو بکنم گمونشو گذاشتن دیگه، داغونش کردن. مرد راه نمیتونه بره. و 7 روش سامورایی، غیر سامورایی، رزمی و غیر رزمی بهش. 7 روش سامورایی. بریم این سمت. خیلی محیطش داره که یه صدای عجیب غریب میاد. بچه ها یه هنشون سرویس صدا. آقا صداش اینجا دیگه واقعا ترسیدم. صافت ها صدا گذاریشون روانی هست. بچه ها در کنار روال چنلمون قرار بازی ترسناک رو اضافه کنن دیگه. به مرور من با این چیزا، با این ترس های من باید آشنا بشیم بچه ها دیگه. ماشاءالله سیستم دقت کرده باشین. سیستم تنوم بشورین. تنوم بشورین. خش آب برو وقت نداره. آها سرعتم بیشتر شد. دیدی آب خورم سرعتم بیشتر شد. چون کمرش یه جوری کنه. من هر میگم دیگه 7 روش سامورایی غیر سامورایی روش کار کردن. برش خدمات بوده. اوه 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 توهم زد یه لحظه. باید این وی بریم؟ وی نمیشه رفت. میگی جامپ نداره؟ نه. صدا
صدا میشنوم و فوق‌العاده قدرت. فرار این کیه؟ نرو سمتش. نمیتونم. زدم منو. بدو همه جا هست کسا. گوز آوردم منو. خیلی باحال ساختم بچه‌ها. مسافتا همین گوزا زنده قلبش در آوردن. اوه یکی اینا رو دید. اون دو نفر اینا رو دیدن. نشدی؟ چطور بود شروعش؟ خیلی طوفانی بود. قشنگ شروعش. خب اینجا من یکم صدا رو کمتر کنم بچه یه سری توضیحات بهتون بدم. در مورد سازنده بازیش بچه‌ها براتون یه توضیح بدم. سازنده بازیش همون سازنده بازی مکس پینه، یکی از بازی‌های معروف دوران ما. آلن ویک 2. بازی شروع شده بچه‌ها. سازنده بازی مکس پین 2 هست بچه‌ها و نکته جالب اینه که خود سازنده بازی فیس خودش رو شخصیت اصلی مکس پین گذاشته. یعنی اون شخصیت رو ببینی، حالا من موقع ادیت عکسش رو میذارم. مکس پین خود سازنده‌اش بود. و نکته جالب اینه که این بازی رو ساخته و باز هم چهره خودش رو یکی از شخصیت‌ها گذاشته. الان بهت نشون میدم. اون چی خیلی مکس پینش خیلی داغون بود. قیافش خدا بود. خیلی خفن. خیلی بازی باحالی بود. بازیش باحاله بود. این کار نداره. دوره بود. یکی از بهترین بازی‌ها دوران. حالا ببین اینجا داستان بازی یک مرگ مشکوک اتفاق افتاده داخل این منطقه و 2 مأمور FBI دارن میرن اونجا آمار این بازی رو در بیارن. بچه‌ها این بازی ترسناک و در این حال پلیسی معماییه بچه‌ها. یعنی شما باید از تمام سرنخ‌ها استفاده کنید تا داستان قصد و داستان بازی رو پیش ببرید. خیلی جالبه. این حالت اینور مثلا توهم که هست درسته؟ تمام مدارک رو باید جمع کنید. خیلی باله. این شخصیت این خود سازنده بازی. دقیقاً چهره مکس پینه. روی گذاشته این خانم رئیس FBI این هم همکارشه. Snarky kid. Wonder where she gets that from. باهم خورده. به مزدوج. نه مزدوج نیستم. اون بچه داره داشت با بچهش صحبت میکرد. تو همین اطلاع دادی نه؟ نه داشت صحبت میکرد دیگه. من دیگه اولش دیده بودم. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. میگه که خوشحالم که با تو همکارم. بهتره که تو مدیریت رهبری اون گروه ما رو به عهده بگیری. Nothing that would cheer anyone up. گفت از گفتن این حرفت منظور خاصی داشتی؟ گفت نه منظور خاصی نداشت. Here we are. Cauldron Lake. رسیدیم به کالدون لیک، همون مکانی که اون شخصیت رو کشتن بچه‌ها. از دور کشید لوچه دیدی. یه لحظه یه لگریس خورد. بچه‌ها کلا گرافیک بازی رو همه رو اولترا گذاشتیم بچه‌ها. بچه گرافیک بازی رو یه تنظیم کوچیک کردیم که دیگه اون لگریز هم نخوره. اف مپه. خب ام مپو نشون میده. ببین امو بزنیم. اینو زدم. خب این مپ بازی. اوکی بک روون داره اجرا میکنه دیدی؟ اول بازی هم قطعا بهتر میشد اگه ما با اون حالت میرفت ولی ایراد نداره.
دیگه Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. اینو مامورای منطقه، مامورای محلی. Anderson. خب Saga Anderson. این ساگا اندرسونه. Seems you already know my partner, Alex Casey. اونم الکسه. الکس کیزی. بازی عجیبیه، من تصور دیگه از آلن ویک داشتم. اصلا دیوانه میشه. ولی خیلی جالبه که این بازی گیم واردز رو نبرد و بالدرز گیت 3 برد. آره جالب بود برای من. بچه‌ها نظریاتتون رو بنویسید امسال کی میتونه بازی میتونه ببره مثلا گیم واردز. بچه‌ها ببینید این سیستم اوکی، مانیتور اوکی، همه چی اوکی، فقط یه موس اونجا هست. نمیدونم چرا منقرض نمیشه. گفت شاهدا کی هستن؟ گفتش که یه زن و شوهر فقط هستن. خب بعد گفت گفت جسد که جسدم اونجاست، بخوایم بریم ببینیم. Everything's been closed since the area was fenced خب یه off. کنار. The store, the campground. اوکی. اون همکارش باید پیدا کنیم کنار جنرال استور. علاوه گرافیک شبیه بازی چیه؟ لاست آف آسه. حکمون حرکتش اینا کپی که نمیشه گفت، همه بازی شبیه همونه دیگه. اسپورت و تپ. این قسمت مایند پلیس بهش میگن. خب تمام شواهدی که میگیره تو ذهنش پردازش میکنه، هر عکسی که میگیره بعد در مورد تجزیه تحلیل میکنه. مال این زن است، از ابیلیتی این زن است. مایند پلیس مکنه. آره ببین اینجا عکس تمام آدمایی که قبلا مردن. داشته چی میگم؟ عکسایی که مربوط به اون هست. خب فعلا F هم بزنیم، فکر کنیم اینتر رو بزنیم، WSD هم میگیم این و حالا فعلا که کاری انجام نمیدیم، زوم و زوم آوت. فعلا میایم بیرون F. خب اینتر اسکیپ. من وقتی الدرینگ کی میزدم بعضی I see you're already hard at work, Anderson. بریم. Close to cracking it. We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Hey, بریم به Casey. صحنه You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. اینجا دارن یه سری اراجیف میگم بچه‌ها، زیاد Are you thinking of مهم retiring? نیست. You know what happens to cops who say this is their last case. خب اینجا باید F رو بزنیم. اینجا چیه؟ چیز خاصی نیست. اینجا یه سری توضیحات هست در مورد خود بازی و آیتم هایی که هست. خیلی مهم نیستن اینا. که این میریم داخل بازی بخونیم. هم داخل بازی هستیم. نه منظور روحام شروع بازیش دیوانه کننده است. همین میتونم بهت بگم. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. این قسمت Damn. Should have brought an umbrella. روش قشنگ I ساخته. like the rain. تا اینجاش The only که thing گرافیک around اینا here خوبه. that feels like home. اون گزینه ما You think اشتباه the فعال law کرده had the بودیم. sense to put up a tarp? لگ If they آفش did, کردیم درست شد. next coffee's on me. به جنرال استور رسیدیم. Deputy Thornton, I take it. همکار شماییم. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show بریم you. اینجا ببینیم چیزی هست نیست. همه همه چی چی رو رو باید دارم. با اف. با F. آره اکثر بازی ها FBI, huh? با F بود. That's so با F cool. نیست. Hunting down psycho serial killers. با ایه. Shootouts with the mob. خیلی هم پیش دربی چه بازیش. Cover-ups. جنگله چون مسلمه. Those are real? You guys hiring? آها رسیدیم به صحنه جو. Let's just see this body, shall we? خیلی عجیب و غریبه. محیط بازیش هم کلا دارکه. Now this is the scene of the crime. We found him on خب the این tape. شخصیت اصلی که فوت شده اون نودی سنسور هم فعال کردیم، اینجا دیگه چیزی نشون نمیده بچه‌ها. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a اون coffee. شما ترکیده Okay. که Let's start by examining our guest of honor. میگه اول باید Does this خود fit the مریضی MO چک of the کنه. previous murders? یه شباهتی با قتل قبلی داره. میایم اینجا F رو میزنیم. Step 1. Body is positioned اول on میگه the بدن رو table. باید کلا چک کنه. Ritualistic. تپ. خب این شد. Another body turns up just as we arrive in town.
Coincidence? داره به همه چی شک میکنه. خب اینتر، خب میریم اینجاش بعد یه سری نکات شواهد در بیاریم در مورد خود این جسد و دلیل مرگش. این از این کنترل بزنیم. گفتش که صحنه جرم قشنگ چک کن. اوکی، این بیرون صحنه جرم چک بشه. خب اول از همه The killer left the heart right next یه to the قلب رو اینجا body. جا گذاشتن. خب بعدی Bruising on the wrist from the cargo straps اونو holding گرفتن him down. بستن به میز و Inside stab wound. قلبش هم Chest cut open. شکافتن. Heart درسته؟ removed. این آیتم هایی بود که از صحنه جرم ما گرفتیم. درسته؟ میایم اینجا 3 تا عکس داره. ببین همین بدتر. یکم زوم میکنیم. اینا زیر شاخه خود جسدن. قلب رو بیاریم. خب دومی و خب 3 تا عکس به این اضافه شد زیر شاخه Heart این. removed from chest. Strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left این behind. تقریبا شبیه قتل قبلی بود ولی این بار قلب رو جا گذاشتن. This makes 4 murders that we know about. 3 تا قبلا بود، 2 تا الان. خب میگه توضیحات در مورد ویکتیم و کشنده هاش. کسی کشتن، کسی که مورد قتل قرار گرفت، از اینا هم باید آمار بگیریم. خب میگه در مورد کسی که مرده اطلاعات کسب کنیم که کی بوده کی مرد و در مورد کسایی که کشتنش. خب بریم بیرون. میایم Who is اینجا. our victim? میگه ویکتیم کی بود؟ Who killed him? کی کشت اینو؟ مقتول در واقع. درست Need to مقتول. آفرین مقتول. خب بریم اینجا بریم چک کنیم اول اینا رو که دیده بودیم. درسته؟ Large amount of blood on the table. مقدار زیاد خون اینجاست. The victim died here. همینجا مرد. Multiple people were here. رد و پای چند Multiple نفره؟ killers. میگه چندین نفر قاتل بودن. اینجا چند نفر بودن؟ خب خب میایم اینجا یه چیز داریم. اینجا بریم چیزی هست. اینجا شماره 4. Someone was drinking beer. میگه چند نفر اینجا They spent time here. Waiting. و Someone left in a hurry. Knocked the 2 تا tripod over. آیتم پیدا کرد. خب Was it for a camera? خب ببین گفتش که اول این چند نفر بودن کیلرها. درسته؟ میذاریم اینجا پرونده کیلرها بذار تکمیل بشه. این چیه؟ خون. همینجا کشته شده. نه مقتول نیست. نه دیگه چند نفر کشتن همین مکان کشتنش. چند نفر بودن. درسته؟ میایم اینجا Quite the party. رولیتر بعدن. خب در مورد تاک تو سامو در مورد ویکتیم باید صحبت کنه. خب اینجا فقط گفتش که اینا اینجا منتظر بودن و از صحنه جرم داشتن می‌خواستن فیلم بگیرن. متوجه شدی؟ اینجا صحبت کنیم. این با این میشه صحبت کرد. آره. یک. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. این ویکتیم کی بود؟ His name is Nightingale. نایتینگل He was بود. FBI. او He came اف to بی ای town بود. about 13 سال. years ago. 13 سال قبل اومد I haven't heard a بیرون. word about him since. زیاد ازش نشنیده بودیم Until تا now. الان. Nightingale. نایتینگل Robert Nightingale? این میشناسه اینو. Yes, you probably knew him. Brothers in arms. Oh, با این قبلا توی ارتش بود. So you knew our victim. آره. Well, I didn't recognize him in his کامل میگه current state. نمیشناختمش But ولی yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked on cases together. می چند تا کار با هم دیگه After his انجام partner دادیم. got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. اوکی. So what happened میگه to براش چه اتفاقی Nightingale after the افتاد؟ bureau let him go? میدونم I کدوم only know بالا the rumors. آره. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. میگه حالت یه مریضی روانپریشی گرفت، ذهنش مثلا روح و ارواح میدید، از کار اومد بیرون. و Nightingale went missing 13 years 13 سال ago. قبل گم شده بود. 2010. 2010. Same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. میگه چرا اومد بیرون؟ میگه احتمالاً یه سری چیزایی که داخل اون دهکدهشون اتفاق افتاده بود و می‌خواست فراموش کنه. For now at least. Anything clicking yet? Not sure. همه میخواد مایندش دیگه. Need to think about it. ولی یکم دورور چک کنیم. اول بریم داخل مایند. خب ما الان یه سری عکس داریم. درسته؟ در مورد کسی که مرده. نایتینگل.
خب این عکس رو اینم چیه؟ خب این دوتا عکسش اضافه شد. این دوتا با هم همکار بودن. تا شدی؟ در مورد سنوی جون اینجا منتظرش بودن. دقیقا و نه دوربین بردن و منتظر بودن. چند دقیقه مثلا نشستم غذا خوردم قشنگ منتظر بودن که بیاد. خیلی جزئیات داره بازیش. They were waiting for him. But why Nightingale? چرا حالا نایتینگل؟ He's been missing for 13 years. 10 سال گم شده بود. چرا مثلا خواستن اینو بکشن؟ Why here? Why now? چرا اینجا؟ آره. Victim came from. از کجا اومد؟ نگاه. Profiling. یه چیزی بهش الهام میشه. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. آیتما رو اینجا میگیره تو اونجا بهش الهام میشه. نکن. بخش بعدی چیشه؟ نکن. نایتینگل. Missing person. Eternal ritual murder. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? چجوری تموم شد؟ چجوری تموم شد؟ آخه حرفای مرده انگار داره میشنوه. میگه اونام اینجان خیلی تاریکه. Robert Nightingale came from the lake before his murder. میگه سمت دریاچه اومد. Nightingale was chosen as the victim. Why? Like the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. این جملاش عجیب و غریبه. خب یه سه چیزا بهش الهام شد. بریم اینجا بریم با این صحبت کنیم. خب نه باید بریم سمت دریاچه. بریم این سمت. این برای چیزی هست چون اطلاعاتو گرفتیم. خب بعد دور و بر رو یکم چک کنیم. شاید بازی چیه؟ اون جزئیات داره همه چی رو باید در بیاره. خب اینجا یه چیزی هست که بتونیم بگیریم. I'll be back in a second. Roger. اینجا چیزی نیست. اینجا مثلا اگه باشه روش نوشته که میگه چی داخلشه. میگه wash your hand take chicken از میگه داخل یخچال مرغ بیار بیرون و take a nap استراحت کن. خب اینجا چیه؟ رمز میخوایم. رمز و حتما این راهنما شاید باشه دیگه. چی گفت یه بار دیگه ببینیم. گفت دستاتو بشور از داخل یخچال چیزی بگیر و یه چرت بزن. احتمالاً داخل خونه این کارو انجام. احتمالاً یه رمزی چیزی باشه. اینجا چیه؟ A creepy twig sculpture. خب بریم این قسمت. ببین چی بود دستاتو بشور. نکن. علائم اینجا داره می‌بینی؟ یه علائم اینجاست. خب یه دستشوی اینجاست. اینجا ببینیم چه خبره. اینجا چیه؟ کله گوز یه آرم دیگه است. این چیه؟ Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. اون رویایی که دیدم میگفت تو منو یاد اون رویا میندازه. خب اینجا گیتار که اینه. پس دیگه دو تا مثلث تو هم دیگه دو تا مثلث بالایی. آره الان گفت دستتو بشور این میشه دیگه درسته از این سمته. اگه دستمون اینجا بشوریم باید روبرومون هیچ علائمی باشه دیگه. چیه دو تا مثلث کنار هم. آره بعد دو تا مثلث کنار اولیه هست. اولیه دو تا مثلث کنار هم دیگه. بعد بریم اینجا چی هست؟ اینم یخچال. تیک فعلا دومین دو تا مثلث تو هم دقیقاً بالا پایین چپ و راست. نکن دو تا کنار هم بالا به پایین. بعد چرت بزن. و چرت. اینجا البته دست داره. اینجا دست بشور. احتمال این باشه یعنی آره. این دشیه. پس تو مثلث اینجوری یه دونه مثلث اینجوری و در نهایت آخرم که تیک نپ بود یه سر چرت بزن. خب بس ببین دو تا مثلث کنار هم اینجوری دو تا مثلث اینجوری آخرم که نمیدونی. رخت خواب اینجاست. دو مثلث عکس هم مخالف هم. که تو هم نیست. اینجا چیه؟ دور جالب میشه. ببینیم چی میشه. توضیحات
بریم فعلا این قفل رو میتونیم باز کنیم. پس یه بار چک کنیم. دو مثلث کنگ به هم برعکس، دو مثلث تو هم و دو دقیقاً عکس هم دیگه. بریم ببینیم چیکار میتونیم بکنیم. جالب شد. میگم بازیش خوبیش اینه که معمایی هم هست بچه‌ها. باید دقت کنیم به همه چی. پس خب اولی دو تا مثلث کج تو هم. این نه بغلیش. این آره. پایینی حالا دو تا مثلث صاف تو هم. رد کردی. این بود. خب آخری هم مخالف هم دیگه. نه اونوری. برو این فعلا اون بالایی رو برعکس اشتباه زدم. اینه. ایوه. این چی داخلشه؟ خب یه تیمی پیدا کردیم. چی؟ Don't take anything if you aren't one of the trees. میگه از وسایل رو دست ندارین اگه شما یکی از اون درخت ها نیستین. عجیبه. درخت ها چی هست؟ حالا چی هست نمیدونیم. خب اوکی. اینجا رو که دیدیم درست بریم این سمتی. خب این بر چه خبره؟ این بر اول بریم چیه؟ کمپ. اینجا علامت هست. دو تا علامت. اما این چیه؟ Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. برای آپگرید های اون تیکه هایی که میگیری برای آپگرید های تفنگ هاتونه. But he really hates the movies. مثلا باید تیکا رو بگیری با هم دیگه مثلا تفنگتو چی کنی؟ آپگرید کنی. ما فعلا 3 تا بیشتر نداریم، باید 12 تا داشته باشه. اوکی میایم اینجا چیه؟ اینم که سری نوشته است و این چیزا. خب بریم این سمت. بریم پیش اونا بریم چیزی اضافه شده بهمون. یه صحبت جدید میتونیم بکنیم یا نه؟ نظرته؟ بریم اینجا. اینجا تقریبا جایی بود که مرده یا با هم دیدیم که اون ما میدونیم الان کاراکتر اصلی نمیگم ما خودمون میگم که همون گوزن مانندها قاتلان. اینجا که حرفی نداره، اینم که حرفی با ما نداره. بریم این سم. I'll look around. See you in a bit. Take your time. Locked. They really don't want people coming I'm in. saying profile the victim. خب این از این بذار بریم بیرون. این بر بریم راه داره. این بر که بسته است، این برم که بسته است، این برم یه در داره. این سمت کلا انگار فقط هم دو دره. خب اینجا بریم که تا اینجا خوب بود بازیش. بازی عجیبیه. میگم دیگه. Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. نیستن. چیه؟ تلفن گویاه. Nice talking to you too. خب چیزی اینجا نداریم صحبت کنیم. اینجا هم چیزی نداریم صحبت کنیم. درسته؟ آقا تابو بزنیم. ما چند تا عکس دیگه هم فکر کنم گرفتیم. خب ببین. خب الان باید یه کیس باز بشه. بریم یه چک کنیم. اینم Finding a Casey movie lunchbox out Alex here Casey هم گم can't be شده a یا نه؟ coincidence. نه. Another message. میگه انگار مثلا یه پیغامی برای ما. تاش یه پرونده جدید باز شد. خب این چیزی که پیدا کردیم بریم اینجا میتونیم بذاریم. No. اوکی. این از این. پس داریم قضیه این پرونده هم داریم راه میرسیم.
کی این آیتم ها رو کنار گذاشته متوجه شدی؟ پس ما بریم سراغ همون لیک خودمون. آها بریم چی رو پیدا کنیم؟ چی؟ دریاچه. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Okay. Right. اگرش گفتش که ظاهراً کی با دریاچه ارتباط داره، از اونجا اومده، متوجه شدی؟ قرار شده که دوتایی برن دنبال دریاچه. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. میگه از اونجا From the اومده. lake. Probably looking for shelter. میگه Safety. احتمالاً دنبال یه پناهگاه میگشت. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly noon. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. I didn't know trees. There's a piece of paper on the ground. بگیرش. چرا نمیگیره؟ نباید بگیره. گرفتش. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. قاتل یه سری پیام گذاشته. سوالی بود. It's for us. میگه برای ما. The text is about us. در مورد ما نوشته شده. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. یه نفر داره این پیغام براشون میذاره. همین شخص اصلی داره براشون میذاره. An invitation. دعوت. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? شروع باحالی بود. Someone's been watching us. یه کسی داره ما رو میبینه. متوجه شدی؟ You were right. This is right up my alley. میگه what happened on Nightingale that. came میگه this چه way. اتفاقی برای نایتینگل افتاد. برای Later کشف he کنه. dropped this page. خب نوشته ها. اوکی اینم بیاد اینجا. اونجا بگیر. آره. I think he came from the lake. می کسی دیگه. These tracks made no sense. می کسی دیگه هم اینجاست. آره. این شخصیت. کسی که برام پیغامو گذاشت. خب. خب بریم بیرون. بیا. فکر برگردیم پیش اون مرده. بریم دنبالش. خیلی پیچیده شد داستانش. خیلی حرفا که داستان بازی رو اینجوری شروع میکنن. قشنگ آدم گم میشه داخل داستانش. خب چی گفت؟ آها واسه یه چیزی که الهام شد بهش. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Oh. Inside. درون. The awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. میدونی چی شد؟ چی؟ الهام شد بهش که داخل قفس سینه‌اش احتمال داره یه چیزی باشه. کوی همکارمون کو؟ آنجاست بره. گفتش که به نظرم داخل قفس سینه‌اش الهام شد بهش که یه چیزی اینجا هست. Hey, you made it back. Good. بریم اینجا چک You کنیم. didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. نه، آن پیش این مرداد بره. چی شد؟
گان چجوری میگیره؟ اینو بزنیم دیگه. این که الهام شد به ما باید بزنیم اضافه کنیم. نه دیگه ببین داره چیه؟ اینجا اضافه بشه. نه دیگه ببین چی نوشته در موردش. نایتینگل دیگه. has something hidden inside him. بعد همینجا بشه دیگه the victim اینجا اضافه بشه. اگر اینجا اضافه نمیشه حتما مال همون قاتله. کسی دیگه اینجا هستی نیست. می فکر کن. اینجا آره اینجا اضافه بشه. بگی روش بگه رو anything else here. نه اونجا نیست. اضافه شد. آره. Found all I can here. Time to properly examine the body. میگه حتما باید بدن رو چک کنه. گفتی که حتما باید بدن رو بریم چک کنیم. بریم اینجا. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. بیخود به بد. هیکلی بود. خب Deputy, میگه که I want the body taken back to town for a proper میگه جسد باید ببریم به شهر. Well, sure. آزمایش رو انجام بدیم روش. won't be back in town for another week after Deerfest. میگه همکارمون یه هفته بعد میاد. خودم انجام میدم. باریکلا. باریکلا گوز. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. خب اف میزنیم کلیدو میگیریم. خب راه آمد بریم کنار این دره. خب کلید اینجاست. ایوه اینجا که چیزی نیست. Seems like a nice town so far. Murders aside. اینجا جای دیگه نداره. Cute lodge we got set up in. آره. Here we are. رسیدیم دیگه. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. میگه بهتره بریم به شهر. نگاه پارت بندیه. هر فصلش مثلا 1 ساعته. فصل به فصل تموم کنن. ببین پشمت میریزه. شروعش شاید یه مقدار کسل کننده باشه بچه‌ها، ولی کلا ما رو داره غرق داستان میکنه. همه چیز داره برامون توضیح میده. I want to walk to the diner, get a feel for the town. چهارخ پیج. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. میریم کافی بخوریم. کافی میشه. کافی دیگه. روز بخور. Just how much coffee have you had today, Charlie? Oh dear. Cute. یه مامور پلیس Let me اینجاست. guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. خواهش میکنم. It's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. شریفش کلانتر دیگه. You know I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex دنبال Casey. ساگان داره خودشو معرفی Let me میکنه. just say I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. خواهش Your میکنم. deputies said you had a couple of witnesses here. They made them Shada and sound John. like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No. The Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. شما یکم با این کلانتر وقت بگذرونید. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? اینا بودن. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few ما شما رو تو فشار قرار نمیدیم. فقط چند سوال داریم. What were you doing at Cogent? اول گفت چرا داخل دریاچه رفتین؟ I'm a writer. من نویسنده‌ام. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake. Went missing here. I was down at the lake, getting some details. نه دیگه اول گفت اونجا چیکار می‌کنید شما اصلا؟ خب یه چی دیدین؟ So what did you see in the woods? This.
naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were cheering into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. Then we bolted and called the cops. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree." Cult of the tree. Cult of the tree. Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. هیچ چیزی رو نگفت. ما این چیزی پیدا کردیم زنه نداشت بگه. خب. تمام بزنیم. در مورد کلابزری و این. خب ببین این چیه قضیهش؟ The cult of the tree. What are the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is two triangles. آها میگه اون یه گردنبند پیدا کردن. Spruce tree bag, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. ولی موقع Tammy found نکردم. something. A necklace belonging to one of the cultists. این چیه؟ The bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. اینا رو درست گفت. راست No گفت. trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of واقعیت رو گفت Tammy's این book. قسمت رو. Nothing to do with the murder. این ربطی به صحنه قتل نداشت. اونو دارن حقیقت رو با هم میگن. خب اوکی. میایم بیرون. میایم بیرون. میایم بیرون. So you found something there, right? بهشون یه دستی A زد. necklace these cultists may have dropped. پشماشون ریخت. Wow. How did you put that together? It's evidence. دستور فهمیدیم. You need to hand it over. دستش شو. Told you not to keep that thing to me. اینم که گرفتیم. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear friends. Oh God. Saga! Saga Anderson. این از کجا میشناسه ما رو؟ And breathe. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. میگه فکر میکردم که هیچ وقت تو رو نمیدیدم تو رو بعد از اون اتفاق بدی که بچه افتاد. Who are you? تو کی هستی؟ I don't know what you're talking about. نمیفهمم چی داری میگی تو. It's me, silly. Rose. من روزم. You know me. I don't think I do. می تو منو میشناسی. And what horrible thing happened to my baby girl? می چه اتفاق بر بچه‌م افتاد؟ She drowned. غرق شد. Your دختر تو. That's so در که پسر weird. داشتیم. You don't remember. اول ویدیو فکر کنم داشت با یه پسر صحبت می‌کرد. Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. این ذهن تو همه چیزا رو دوباره تکرار می‌کنه میشه. You're mistaking me for someone else. من با یکی اشتباه گرفته. If you say so. یک تو اینی میگی قبول. جالب. حالا یا نمیخواست آمار بده به این زنه یا واقعا گیج شده یا مثلا حافظه‌اش شاید فراموشی گرفته باشه. الان نگاه کن. دقیقا مثل فیلم سینمایی دیگه شما ساعت‌ها غرق داستانش میشین یا بخشش دقیقا سینمایی بود دیگه. روال سینمایی داشت پیش می‌برد. آوردنش. بریم بعد کالباچه کافی کنیم. آماده رو ها؟ یه کلنت شما مسیر جلو رو برو. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. جالب شد. عجیبه. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a من حس میکنم آرامش قبل طوفانه. مثلا بازیایی که یا میدونی ترسناک کلیتش و الان همه چی آرومه میشه آرامش قبل از طوفان. یهو یه اتفاقی میفته یا همه چیز به هم میریزه. تای شدی؟ آره. خب بریم کالباچه کافی کنیم.
مثلا اینو ببین اونقدر گیج نشدیم هنوز خب چون ما میدونیم اون گوزنا قطعا یه گروه آدمخواری قاتلی شکارپرست چیزی هن آدم هم نباشن نمیدونید آدم که اصلا هستن خب چون آدم بودن که این قتل انجام دادن خب که مثلا یه دستگاه چیزی داشتن که مثلا باعث ایجاد توهم شد یا همچین چیزی نمیدونم احتمالاتش هست examine body. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. تخم سگ نمو بریم؟ خب بریم چیکار میتونیم بکنیم. What was the cause of death? What other clue? There's writing on here. رو قلب نوشتن. Can't make it out. Writing? رو قلب یه چیزایی نوشتن. Aha. بدنش. They did leave something inside his chest. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. This looks like text. رو دستش هم یه چیزی نوشته است. A tattoo? تتوه؟ Nightingale didn't strike me as a tattoo. اهل تتو متو نبود. Look at this. Defensive wounds. He put up a fight. داشت خودش تلاش میکرد که اینجا دست زخمی شد. اما بزنیم. خیلی پیچیده همه چی رو باید در نظر بگیره. پرونده خود کیراد باز کنه. نایتینگل. اگر اون صحنه اول بهمون نشون نمیدادن خیلی احساس جالب‌تر میشد. Time to see what Nightingale's body can tell us. شاید آره. با همینجور مثلا تو طول داستان رویه میتونه خاطرات این مرد رو چی می‌کردیم. There's definitely something in his chest. میگه داخل قطعا میگه داخل قفسه سینه‌اش چیزی هست. حالا بریم بیرون. آها تازه آزاد شد. ببینیم چه خبره. او این چیه؟ این نوشته است. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. آفرین. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no. نویسنده نباشه داستان داره اینجوری تعریف میکنه. Killing. بعضی فیلم‌ها هست. طرف نویسنده است. Hey, hold on. We found these kinds of pages. اینا از این کاغذ پیدا کردن. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. ما از این کاغذ زیاد پیدا کرده. توهم شروع شد. توهم توهم این واقعیت رو غیب شد. غیب شد. یا علی نایتینگل زنده شد. دوست کرد ما رو. بلند شو. نمیتونه ببینه. بلند شو احمق. زنم خوش سیاه بده. Didn't see her. Could not see into bright light. گفت تو روشنایی نمیتونه ببینه. سری تفنگ اونم اونجاست. فش ما داشتیم تو رو نجات میدادیم احمق. بدو He's coming. No weapon. The page set to get into the light. برو سریع تو نور. ولش کن. چی نمیبینم. اومد. از خونه من بریم بیرون. میگه داخل روشنایی ما رو نمیتونه ببینه. عجب غریبه. میگه تفنگم اینجاست. اوکی بریم. بدو
ایوه غیب شد. ناپدید شد میگه. همه توهم دارن میزنن. خیلی باحال بود. خیلی باحال بود. خیلی باحال بود. این چپتر یکش بود. خب دوستان اینم از چپتر اول بازی آلن ویک 2. فوق العاده مرموز بود بازیش. اصلا فکرش نمی‌کردم که بازی بخواد اینجوری چپتر یکش تموم بشه. مثلا مثل رزیدنت اویل چیزی میم حرف میزنیم تفنگ گذاری خیلی چی شد. آره شروعش سینمایی بود کلا. شروع سینمای پلیسی بود و بعد در نهایت آخرش با یه اتفاق عجیب و غریب کلا ما رو برد تو خود بازی. یعنی میدونیم که از گیم پلی بعدی و چپتر بعدی کلا درگیره بچه‌ها. دوستان امیدوارم که از این گیم پلی و از این بازی خوشتون اومده باشه. حتما نظرتون و پیشنهادتون داخل قسمت کامنت ها برامون بنویسین و حتما این ویدیو رو برای دوستای گیمرتون ارسال کنید. حرف دیگه ای نمیمونه تا گیم پلی بعدی از بازی آلن ویک 2. خدا نگهدار.